In the name of Allah, page 61, unit 9. Part A. Put the adverbs in correct places, then practice with a partner. بگذارین قیدها را در جای درستش و بعدم تمرین بکنین همراه با پارتنرتان. A. What do you have for breakfast? چی داری در برکفستتان؟ یا چی میخورین در صبحانهتان؟ خب اینجا ببینین بعضی از لغت ها یا verbs of frequency رو بر ما در پرانتیزس یا قوس ها آورده که میتونیم از اونها بگیریم و جمله رو تکمیل بکنیم. مثلا که در این قسمت ببینین گفته what do you have usually for breakfast? What do you usually have for breakfast? The number B. Well, I have often coffee, cereal and juice. ما بعضی اوقات داریم قهوه، غلجات و جوس. A. Do you ever eat breakfast at work? آیا گاهی میخوری صبحانه را در کار؟ B. I sometimes have breakfast at my desk. بعضی اوقات I have sometimes. خب اینجا I sometimes have breakfast. و بعضی اوقات میخورم صبحانه را در میز کاری خود. A. Do you usually eat rice for breakfast? آیا گاهی میخوری یا معمولا میخوری برنج در صبحانه؟ No. I have rice یا میگیم no. I hardly ever rice. من بسیار به ندرت دارم برنج یا میخورم برنج. B. Unscramble the sentence. Unscramble the sentence is یعنی جمع‌آوری بکنین یا collect بکنین یا combine بکنین جملات را. خب به این شکل یعنی جملات جب و غلط به شکل شفل گذاشته شد شما او را ترکیب میکنین شد درستش میکنین. این رو میگن unscramble the sentences یعنی تکمیل بکنین جملات را یا جورش بکنین. 1. I have breakfast on never weekends. خب این را تکمیل بکنیم. I never have breakfast on weekends. I never have breakfast on weekends. Number 2. Work I snacks eat at hardly ever. خب I hardly ever eat snacks at work. I hardly ever eat snacks at work. من به ندرت میخورم snacks اما میان وعده ساعت 10 بجه غذای کوچک میگن snacks. Number 3. Eat for pasta dinner sometimes. I sometimes eat pasta for dinner. بعضی اوقات من میخورم پاستا در نان شب. 4. Have I dinner with often family. I often have dinner with my family. من بعضی اوقات نان شب میخورم همراه با فامیلم. C. Rewrite the sentence from part B with your own information then compare with a partner. دوباره نوشته بکنین جملات را از پارت بی و با معلومات خودتان دارین و بعدا همراه پارتنرتان مقایسه کنین. A. I always have breakfast on weekends. من همیشه دارم صبحانه در آخرای هفته. B. I hardly ever have breakfast on weekends. من بسیار به ندرت میخورم صبحانه در weekends یا آخر هفته. I usually get up late. من معمولا بیدار میشم ناوقت. Exercise 8 listening really never. Really واقعا never گاهی never هیچ گاهی ببخشین ever گاهی never هیچ گاهی. A. Paul and Megan are talking about food. پاول و میگان صحبت میکنند در مورد غذا. How often does Megan eat these foods? چقدر وقت کدام گاهی میگان میخوره این غذاها را. Listen and check. بشنوین و چک بکنین. Often, sometimes or never. بعضی اوقات گاهی را و هیچ گاهی را. پاستا often, sometimes, never. پاستا خب اینا را انتخاب میکنین که چی وقت. Pair group work. Do you ever eat the foods in part A? آیا گاهی شما میخورین غذاهایی را که در پارت A است. Tell your classmates. به صنفیایتان بگین. I often eat pasta. من بعضا میخورم پاستا. گاهی. Really واقعا I never eat pasta. من هیچ گاهی نمیخورم پاستا. Well, I eat sometimes مثلا. Exercise 9. Mealtime habits. Mealtime habits عادت یا خب mealtime که از
وقت غذا خوردن. میلک است اونمو وعده های بزرگ غذایی که ما مثلا در فرهنگ خود 3 وعده غذا داریم، صبح، چاشت، شب. این میشه میل تایم ما. habits یا عادت وقت غذا خوردن، یعنی چی عادت دارن. A. Add 3 questions about mealtime habits to the chart. 3 دانه question یا سوال را اد بکنین یا اضافه بکنین در چارت که عادت غذایی یا عادت وقت غذا هست. Then ask a partner the questions and complete the chart. و بعدا بپرسین پارتنرتانه سوالات را و تکمیل بکنین چارت را. ببینید در اینجا گفته Do you usually eat breakfast lunch، یعنی در کدام زمانی چارت را باز خودتان تکمیل میکنین. خب در اینجا یک کانورسیشن هست انجام بتین و اینجا اکسرسایز تن که گفته فود سروی هست و باید با اینترچنج 9 ده آخر کتاب بریم. خب در قسمت ما داریم اکسرسایز 11 reading. Eating for good luck، خوردن به خاطر چانس خوب. On special occasions، در اوکیژن ها یا مناسبات خاص do you ever eat any of the foods in these pictures؟ آیا شما گاه میخورین یکی از این غذاها را که در تصاویر هستن؟ On New Year's Day، در روز سال نو many people eat special foods for good luck in the new year. بسیار از مردم میخورن غذاهای خاص را به خاطر چانس خوب در سال جدید. Some Chinese people eat، بعضی از مردم چینا یا چینایی میخورن تانجرینز به خاطر تانجرینز که سینمی مالته یا نارنگی میشه. Tangerines are round foods and begin again. Tangerines are round، میگه tangerines ها که هستن گرد هستن به شکل مثل نارنج هستن. round foods and غذاهای گرد ختم میشه and begin again و دوباره آغاز میشن like years مثل سال. خب یعنی دوباره هم آغاز شن هم ختم شن یک قسم. It's a Jewish custom. It's a Jewish custom، رسم رواج جیوش یا خب همون مسیح ها هستن to eat apples with honey for a sweet new year، که میخورن سیب را همراه با عسل به خاطر سال جدید شیرین یا خوب. Greeks eat Vasilopita bread with a coin inside. خب میگه گریکس، یعنی کسایی که یونانی ها هستن، اینا میخورن ویسلوپیتا یک نوع غذا هسته bread with a coin inside و همراه با یک نانه که در داخلش سکه هست. Everyone tries to find the coin for luck و هر کس کوشش میکنه که پیدا بکنه اونمون سکه را به خاطر خوششانسی and money in the new year و پیسه یا پول در سال جدید. خب in Spain and some Latin American countries، در اسپانیا و بعضی از کشورهای دیگه لاتین امریکا، کشورهای امریکایی لاتین people eat 12 grapes at midnight on New Year's. مردم میخورن 12 دانه grapes یا انگور را در نیم شب سال نو. One grape for good luck، یک دانه. خب one grape for good luck، یک دانه انگور به خاطر چانس خوب in each month of the new year، در هر ماه سال نو. یعنی 12 دانه انگور میخورن که هر دانش یک چانس خوب باشه بر 12 ماه سال. خب on New Year's Day in Japan، در روز سال نو ژاپن people eat mochi یا موشی rice cakes. مردم میخورن موچی کیک برنجی for strength in the new year، به خاطر قدرت یا قدرتمند بودن و توانایی در سال جدید.